اگه میخوای در مورد روش نوین درمان دو قطبی و تفاوتش با بقیه روش‌های درمانی اطلاعات کسب بکنی، این ویدیو رو تا انتها ببین. خیلی هم میپرسن آقا این روش نوین درمان دو قطبی که شما ازش حرف میزنید چه تفاوتی با روش‌های دیگه داره؟ شاید برای شما هم سوال باشه که اصلا آیا درمان دو قطبی امکان پذیر هست یا نیست و اگر ما از یک الگوی جدید حرف میزنیم تفاوتش با روش‌های دیگه چی هست؟ عمدتاً ما 3 روش درمان داریم در اختلال دو قطبی که البته 2 روشی که الان داره انجام میشه روش درمانی نیست. و تفاوت ما با روش‌های دیگه، اولین تفاوت بسیار مهممون اینه که عمدتاً در روانشناسی و روانپزشکی تأکید میشه که اختلال دو قطبی ژنتیک هست و خودتون میدونید که برچسب ژنتیک زدن ساده ترین راه برای پاک کردن صورت مسئله است و برای توضیح دادن این که این بیماری لاعلاج هست. تمام، برو پی کارت. خیلی راحت. آقا هر بیماری رو که پزشکی، حالا چه پزشکی چه روان پزشکی، نمیتونه درک بکنه به درستی، ساده ترین کار ممکن اینه که بگه ژنتیکه و بعد هم دیگه با گفتن ژنتیک دیگه سلب مسئولیت. آقا دیگه کار ژنتیکه، دیگه کاریش نمیشه کرد، تمام شد. هم بیمار مجاب میشه و هم دیگه توقع درمان از بین میره، تمام شد. این ساده ترین کار ممکنه که داره انجام میشه، در حالی که ما معتقدیم اختلال دو قطبی ژنتیک نیست. البته نکته مهم اینه که نه به این معنا که ژن‌های حامل دو قطبی در این فرد قطعاً وجود نداره. نه، منظورمون از این که ژنتیک نیست اینه که هزاران نفر حامل ژن دو قطبی هستند، شاید هم میلیون ها نفر، که تا آخر عمرشون مبتلا نمیشن. اگر ژن عامل تعیین کننده و قطعی و تأثیرگذار هست، چرا از افراد یک خانواده، یک خاندان، یک ایل، یک تبار 10 نفرشون این ژن رو دارن و مبتلا به دو قطبی نمیشن؟ پس ژن عامل تعیین کننده نیست و اتفاقاً روانپزشکی اگر برید مطالعات دقیق داشته باشید میگه آقا تا الان هیچ ژن مشخصی که ما بگیم این ژن واقعاً دیگه قطعاً عامل بیماری دو قطبی است، هیچ ژن مشخصی تا الان شناسایی نشده. فقط در حد یک گمان زنی هست و نتیجهش هم اینه که سلب مسئولیت میشه از سیستم روانپزشکی و روانشناسی که بخواد راهکار درمانی ارائه بده. فقط یک سلب مسئولیت و الا ژنتیک به معنای اینکه عامل قطعی و اثرگذار باشه نیست. تفاوت دوم اینه که در روش‌های رایج روانشناسی و روانپزشکی چیزی به نام درمان وجود نداره. یعنی اون کاری که داره انجام میشه در روانشناسی و روانپزشکی درمان نیست، فقط مراقبت و کنترل، فقط کنترل بیماری. و الا نه روانشناس و نه روانپزشک مدعی این که این اختلال دو قطبی درمان میشود نیست، فقط کنترل میکنن که مانیک عود نکنه، که افسردگی عود نکنه، اون هم به ضرب دارو و یک انسان بی‌حس میسازن. یک انسانی که فقط زندمانی میکنه، زندگی که نمیکنه، که فقط در یک وضعیت استیبل و پایداری که گیج باشه و بخوابه و مشکلی ایجاد نشه براش، مشکل جدی ایجاد نشه. و الا همین خودش یک مشکل دیگه. آقا این که شما فقط بخوری و بخوابی و نتونی زندگی کنی خودش بزرگترین مشکله. ولی فقط شما به افسردگی شدید یا به وضعیت مانیک دچار نشی، فقط کنترل و مراقبت در همین حد، و الا درمان که انجام نمیشه. در حالی که ما معتقدیم که اختلال دو قطبی قابل درمان هست و درمان می شود. هیچ بیماری غیر قابل درمانی وجود نداره، گرچه ما اگر هنوز توی سطوح قبلی باشیم و آگاهی کافی کسب نکرده باشیم میشه غیر قابل درمان. خیلی از بیماری ها مگر نیست که امروز قابل درمانه، 100 سال پیش به عنوان بیماری لاعلاج شناخته می شده. آیا بشر 100 سال پیش همینجوری که داشته رشد میکرده تا الان هیچ کس نباید دیگه به سمت درمان میرفته فقط به دلیل اینکه 100 سال پیش گفتن لاعلاجه؟ باید همچنان ادامه بدیم؟ نه آقا، انسان گفته هیچ چیز لاعلاجی وجود ندارد. اگر چیزی فعلا غیر قابل درمان هست، علتش اینه که من علتش رو نمیفهمم، من درک از موضوع ندارم، نه که این موضوع لاعلاجه، این بیماری لاعلاج هست.
به همین دلیل این ذهنیت اجازه داده که خب خیلی از چیزهایی که قبلا لاعلاج بوده الان علاج پذیره. به همین منطق و این استدلال ما میگیم این بیماری قابل درمان هست و فقط ریشه هاش باید شناسایی بشه. تفاوت سوم ما اینه که به جای این که تمرکز رو بذاریم روی مغز و عملکرد مغز و فیزیک بدن و اینکه لیتیوم توی بدن کم هست یا سلول های خاکستری مغز فرد دو قطبی با بقیه فرق میکنن، اینها موضوع نیست. اینها معلول علت نیست. ما جای علت و معلول رو در تشخیص دو قطبی اشتباه گرفتیم. اینها معلول یک سری فشارهای عصبی هستند. همه ما میدونیم که فشارهای عصبی میتونند مشکلات مختلفی رو در جسم ما رقم بزنن. مثل اون کسی که به دلیل فشارهای عصبی مشکل گوارشی پیدا میکنه، مشکل تنفسی پیدا میکنه، MS میگیره و کلی از بیماری هایی که منشأ فکری عصبی دارن. یعنی اون علت باعث شد این اتفاق در بدن طرف بیفته. در اختلال دو قطبی هم باور ما این هست و این رو تجربه کردیم و دیدیم که اصلاح میشه. باور ما این هست که اون منشأ اصلی باعث شده که این اختلال در عملکرد مغز یا سیستم بدن فرد اتفاق بیفته و مثلا لیتیوم خون طرف بیاد پایین. این معلول اون علته، نه اینکه این خودش علت باشه. جای علت و معلول توی روش سنتی و قدیمی که دو قطبی رو در واقع بررسی میکرد عوض شده. اینا اگر این رابطه درست بشه، به محض اینکه ما روی ذهنیت و فکر کار بکنیم که ما معتقدیم که دو قطبی ناشی از آسیبی هست که فرد از ورود به دو حوزه فکر و معنویت، دو تا قدرت فوق‌العاده و خارق العاده‌ای که البته یک کلیپی ما داریم که دو حوزه ناشناخته و دو خطر ناشناخته دو قطبی که اینجا لینکش رو براتون میذاریم که استفاده بکنید اگر خواستید بعد از این کلیپ ببینید. ولی منشأ اصلی و علت اصلی اون موضوعات هست. اگر اونها رو ما برطرف بکنیم و رفع بکنیم، اون اختلالات و در واقع اختلال عمل کردی که در بدن و فیزیک مغز و بدن فرد اتفاق افتاده به سرعت رو به بهبود میره. اگر باز هم میخواید اطلاعات بیشتری در خصوص روش نوین درمان اختلال دو قطبی به دست بیارید، حتما کلیپ روش قطعی درمان اختلال دو قطبی رو ببینید. هم خود روش قطعی اختلال دو قطبی، هم آپدیتش رو حتما ببینید که اینجا توی در واقع پایان کلیپ براتون میذارم که دسترسی داشته باشید و بتونید اونها رو ببینید. انشالله که شما هم بتونید جزء کسانی باشید که با پرداختن به علت اصلی به درمان خودتون کمک بکنید و از این وضعیتی که دارید نجات پیدا کنید. سرشار از شادی و عشق و سلامتی باشید. خدا نگهدارتون.